بسم الله الرحمن الرحیم ولا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین. عارفان را شمع و شاهد نیست از بیرون خویش. عارفان را شمع و شاهد نیست از بیرون خویش. خون انگوری نخورده باده‌شان هم خون خویش. هر کسی اندر جهان مجنون لیلایی شده است. عارفان لیلای خویش و دم به دم مجنون خویش. ساعتی میزان آنی ساعتی موزون این. بعد از این میزان خود شو تا شوی موزون خویش. یه اصطلاحی رو اهل معرفت دارند، میگن بعضی از انسانها عقولند و بعضی فضولند. عقول به انسانی گفته میشه که به خودش میپردازه و بعد به دیگران. و فضول کسی هست که به خودش کاری نداره، فقط به دیگران میپردازه. امیرالمؤمنین نقل شده ازشون که فرمود ان ربی وهب لی قلبا عقولا و لسانا سؤولا. یکی از نعمتهایی که خداوند به من داد این بود که به من قلب عقول داد. عقول یعنی کسی که در درجه اول ابتدایی ترین کار خودش اینه که خودش رو مورد توجه قرار بده و به خودش بپردازه. مولانا میگه گر تو فرعون منی از مصر تن بیرون کنی. در درون حالی ببینی موسی و هارون خویش. تا اگر به خودت بپردازی، اگر اون منیت، اون خودخواهی، اونی که قرآن کریم میفرماید کسانی هستند که معبودشون هوای نفسشونه. ارأیت من اتخذ الهه هواه. هوای نفس معبودشه، نه اینکه به ظاهر بیاد بگه خدای من هوای نفسمه، نه، ولی در عمل اینطوریه. در عمل اون کسی که فرمانده این شخص هست هوای نفسشه. کاری نداره به این که الان اینجا خدا از این کار خوشش میاد، خدا از این کار بدش میاد. میبینه الان میل به این کار داره، دوست داره این کار رو انجام بده، دوست داره این صحنه رو نگاه بکنه، دوست داره این حرف رو بزنه، دوست داره این دوست داشتن خودش معیار انجام عملشه، نه اینکه خدا چی دوست داره. این میشه پس خدای او هوای نفسشه. ارأیت من اتخذ الهه هواه. اهل معرفت میگن شما این هوای نفس رو اگر تونستی کنار بذاری، خودت جهان زیبایی هستی که از دیدن خودت لذت میبری. گر تو فرعون منی از مصر تن بیرون کنی. در درون حالی ببینی موسی و هارون خویش. یونسی دیدم نشسته بر لب دریای عشق. گفتمش چونی؟ جوابم داد بر قانون خویش. باده گلگون است بر رخسار بیماران غم. ما خوش از رنگ خودیم و چهره گلگون خویش. دی منجم گفت دیدم طالعی داری تو سعد. دی منجم گفت
دیدم طالعی داری تو سعد، گفتمش آری ولیک از ماه روزافزون خویش. این میشه انسان عقول، کسی که به فکر خودشه، در درون خودش سیر میکنه. در درجه اول همت او پرداختن به خودش هست. این چیزیه که همه ازش فرار میکنند. باز شاعر میگه میگریزند از خودی در بی خودی، یا به مستی یا به شغل محتدی. افرادی دیدید برای اینکه با خودشون تنها نشند سر خودشون رو گرم میکنند به کارهای مختلف. اگر هیچ کاری نداشته باشند میرن دنبال مستی، یا به مستی یا به شغل محتدی. تا دمی از هوشیاری وارهند، ننگ خمر و بنگ بر خود می نهند. از هوشیاری فرار میکنند. این سخته. برای چه افرادی سخته؟ برای اینکه افرادی که تنها شدن با خودشون برای اونها سهمگینه. خود زیبایی برای خودشون نساختند. نمیخوان با خودشون روبرو بشند. نمیخوان با خودشون مواجه بشند. بزرگی میگفت شما خب هر روز میرید جلوی آینه، موتون رو شونه میکنید، صورتتون رو تمیز میکنید، لباستون رو مرتب میکنید. یه روز هم صبح وقتی جلوی آینه وای میسید به خودتون نگاه کنید. ببینید این آیا همونه که من میخواستم؟ به چهره خودتون نگاه کنید. آیا من میخواستم همین فرد بشم؟ آیا من همین انسان رو آرزو داشتم؟ آیا من همین شخص رو به عنوان خودم میپسندم؟ آدم با خودش مواجه بشه. این میشه فرد عقول. به قول علامه اقبال لاهوری میگه همچو آینه مشو محو جمال دگران، از دل و دیده فروشوی خیال دگران. آتش از ناله مرغان حرم گیر و بسوز، آشیانی که نهادی به نهال دگران. در جهان بال و پر خویش گشودن آموز، که پریدن نتوان با پر و بال دگران. امیرالمؤمنین نقل شده ازشون در تفسیر این آیه قرآن کریم، یا با اشاره، حالا تفسیر هم شاید اینجا نشه معنی کرد، اشاره به این آیه قرآن کریم که یا ایها الانسان ما غرک بربک الکریم. ای انسان ها، چه چیز شما رو به خداوند مغرور کرده؟ چه چیز شما رو باعث فریب شما شده در رابطه با خداوند؟ بر همین وزان امیرالمؤمنین ازشون نقل شده فرمودن در نهج البلاغه یا ایها الانسان ما جرأک علی ذنبک و ما غرک بربک. ای آدمی زاد، ای انسان ها، چه چیزی شما رو جرأت بر گناه بخشیده؟ چه چیزی شما رو مغرور به پروردگارتون کرده؟ و ما انسک به هلکت نفسک، چه چیزی شما رو علاقمند کرده که خودتون رو هلاک بکنید؟ ما انسک به هلکت نفسک، چه چیزی شما رو علاقمند کرده، انس داده به اینکه خودتون رو به هلاکت بندازید؟ اما من دائک بلول ام لیس من نومتک یغزه، نمیخوای درد خودت رو دوا بکنی؟ تویی که اینقدر دلت به حال دیگران میسوزه، تویی که اینقدر وقتی میبینی یه نفر لب پرتگاهه براش نگرانی، تلاش میکنی که او رو متوجه بکنی که در چه خطری قرار داره، نمیخوای به فکر خودت باشی؟ اما من دائک بلول ام لیس من نومتک یغزه، نمیخوای از خواب بیدار بشی؟ نمیخوای به فکر دردهای خودت باشی؟ این گرفتاری بسیاری از ما انسان هاست. ما برای پرداختن به خودمون
نه وقت داریم، نه حوصله داریم، نه علاقه داریم. اما نسبت به دیگران چرا؟ نسبت به دیگران احساس این میشه فضول، این میشه آدم فضول. کسی که خودش رو نساخته، خودش رو تربیت نکرده، خودش رو تهذیب نکرده، اون وقت میخواد به دیگران بپردازه. انسان عقول اونه که اول خودش رو ساخته باشه، خودش رو تربیت کرده باشه، خودش رو تهذیب کرده باشه. همه ما برخورد کردیم خیلی وقتا آدم به یه بیماری که مواجه میشه، شخص میگه خب من طبیب نیستم، من که پزشک نیستم، من که نمیتونم بیماری این فرد رو دوا بکنم. خب کسی هم اینجا نسبت به اون معترض نمیشه، چون علم طبابت یاد گرفتن که لازم نیست بر هر کسی. کسی که علاقه داره، کسی که استعدادشو داره، کسی که توانشو داره، کسی که امکانشو داره، میره درس طبابت میخونه، طبیب میشه، پزشک میشه، بعد خب میاد و طبابت میکنه. همه که وظیفه ندارن برن طبیب بشن. بنابراین وقتی با یک مریضی انسان مواجه میشه، دستش درد میکنه، پاش درد میکنه، سرش درد میکنه، دلش درد میکنه، خب میگه من درسشو نخوندم، من صلاحیتشو ندارم که پزشکی بکنم، طبابت بکنم، اینجا تجویز دارو بکنم. اما در رابطه با اخلاق و مسائل اخلاقی کسی نمیتونه بگه من خودم که آدم پاکیزه و مهذبی نشدم که حالا بخوام. نه، ما موظفیم که مهذب باشیم، ما موظفیم که در مسائل اخلاقی پیش بریم. امیرالمؤمنین همین در کلامشون هست، ما انسک به هلکت نفسک. چه چیزی شما را اینطور مأنوس کرده با اینکه خودتون رو هلاک بکنید؟ انسان یک عمری خدا در اختیار انسان قرار داده، سرمایه‌ای در اختیار انسان قرار داده که این داره میگذره، این داره تموم میشه، چه بخوایم چه نخوایم داره سرمایه ما هزینه میشه. سوره عصر به همین نکته اشاره داره. والعصر، خدای سبحان قسم میخوره، با سوگند این سوره رو آغاز میکنه. والعصر که ان الانسان لفی خسر. همه انسانها در حال خسارت هستند، همه انسانها در حال از دست دادن سرمایه‌شون هستند، همه انسانها در معرض هلاکت هستند. اینطور نیست کسی بگه من نمیخوام سرمایه ما هزینه کنم. نه، سرمایه داره هزینه میشه، همینجوری داره عمر میگذره و ما لحظه به لحظه داریم به مرگ و پایان این سرمایه نزدیک میشیم. و کسی که مراقب خودش نباشه و به خودش نپردازه، این کسیه که خودش رو داره به هلاکت می اندازه، کسیه که علاقه به هلاکت داره، به این تعبیری که از امیرالمؤمنین نقل شده. ما باید به خودمون بپردازیم و این وظیفه است. سعدی میگه صاحب دلی به مدرسه آمد ز خانقاه، بشکست عهد صحبت اهل طریق را. تو خانقاه بود، تو مشغول عبادت بود، مشغول راز و نیاز، مناجات با خدا. خانقاه محل عبادت دیگه، دراویش اونجا هستند. خانقاه رو رها کرد اومد مدرسه. صاحب دلی به مدرسه آمد ز خانقاه، بشکست عهد صحبت اهل طریق را. گفتم میان عالم و عابد چه فرق بود، تا انتخاب کردی از آن این فریق را. بهش گفتم چه فرقی میکرد؟ توی خانقاه اهل عبادت نشستند، توی مدرسه اهل علم نشستند. اینجا عالم هست، اونجا عابد هست. چه فرقی میان عالم و عابد بود که تو عابدها رو رها کردی اومدی سراغ عالمها؟
گفتم میان عالم و عابد چه فرق بود، تا انتخاب کردی از آن این فریق را. گفتان گلیم خیش به در می برد ز موج، وین جهد می کند که بگیرد غریق را. شخص عابد، عارف، کسی که در خانقاه مشغول عبادت هست، او داره سعی میکنه گلیم خودش رو از آب بیرون بکشه، خودش رو نجات بده، به فکر نجات خودش هست. اما عالم کسی است که به فکر نجات دیگران هست. گفتن گلیم خیش به در می برد ز موج، وین جهد می کند که بگیرد غریق را. اما چه عالمی میتونه غریق رو بگیره؟ عالمی که عقول باشه، انسانی که عقول باشه، انسانی که اول خود ساخته باشه، اول به خودش پرداخته باشه، این غفلت رو از خودش دور کرده باشه. حدیث از امام صادق علیه السلام نقل شده که میفرمایند ما من طیر یصاد فی بر ولا بحر، هیچ پرنده‌ای نیست که در آسمان یا در دریا یا در خشکی صید بشه. ما من طیر یصاد فی بر ولا بحر ولا یصاد شیء من الوحوش، هیچ حیوانی هم صید نمیشه الا به تضییع التسبیح، مگر در حالی که اون ذکر و اون آگاهیش رو از دست بده. حیواناتی هم که صید میشن، پرندگان و چهارپایان و هر حیوانی که صید میشه در اثر غفلته. هر آن غافل زید غافل خورد تیر. باز از امام صادق علیه السلام فرمودند ایاکم والغفله فانه من غفل فانما یغفل عن نفسه. از غفلت دوری بکنید، مبادا گرفتار غفلت شوید و در غفلت بمانید. فانه من غفل، کسی که دچار غفلت شده باشد، یغفل عن نفسه، این جان خودش رو داره میبازه. خب خیلی از ما شب قبل گفتیم در مسافرت مراقبیم، اگر غافل باشیم دزد به اموالمون میزنه، ساکمون رو میبره، موبایلمون رو میبره، جنسی از ما میبره. اینا همش در اثر غفلته. اینها قابل جبرانه. غفلت هایی که در مورد حفظ مال باشه آدم ضرر میکنه، خسارت میکنه، ولی قابل جبرانه، ضرر دنیاییه. ولی غفلت از تزکیه نفس، غفلت از تهذیب، غفلت از آراسته شدن به اخلاق الهی، این باعث میشه که آدم جان خودش رو، عمر خودش رو، سرمایه خودش رو ببازه. شیطان هم با مال انسان و با دارایی انسان و با مقام و با اینها کاری نداره. کاری که شیطان داره با ایمان انسان هاست، با اعتقاد انسان هاست. اگر شیطان تونست کسی رو در بند بیاره و تونست کسی رو گرفتار معصیت بکنه و تونست کسی رو نسبت به خداوند نافرمان و عاصی بکنه، دیگه این شخص میره هر اموال حرام به دست میاره. هر شیطان دیگه کاری نداره. پس اون دزدی که قابل جبران نیست، اون لطمه است و اون سرقتی است و اون دزدی است که شیطان به انسان وارد میکنه و ایمان انسان رو، اعتقاد انسان رو، باور انسان رو از او میگیره و انسان رو دچار نافرمانی خداوند میکنه و انسان رو به هلاکت میاندازه. پس ما چاره ای نداریم اگر ما به فکر خودمون هستیم، اگر ما به خودمون میاندیشیم، اگر ما اون مقدار که برای دیگران دلسوزی میکنیم برای خودمون دلمون بسوزه،
چاره ای نداریم جز این که از خدا بخواهیم که از خواب غفلت بیدارمون بکنه، وگرنه کسی که دچار غفلت باشد هیچ بهره ای از عمر خودش نخواهد برد و هیچ راهی به سعادت نخواهد داشت. و همونطور که شبهای قبل هم گفتیم که بیدار شدن و یقظه و خروج از غفلت به عنایت خداوند قابل تحقق هست. و خب ماه رمضان بهترین ماه هست، بهترین شرایط هست برای اینکه انسان به این آمال و آرزوهایی که برای خودش داره برسه. از پیامبر اکرم نقل شده که پیامبر اکرم فرمودند 4 دسته هستند که دعای اونها رو خداوند بی جواب نمیگذاره. 4 لا ترد لهم دعوه. 4 گروه هستند که خداوند دعای اونها رو بی جواب نمیگذاره. الوالد لولده، وقتی که پدر و مادر برای فرزندشون دعا بکنن. من همیشه به جوانها توصیه میکنم برید دست و پای پدر و مادرتون رو ببوسید و ازشون بخواید که براتون دعا بکنند. دعای پدر و مادر در حق فرزند ردخور نداره. به سخن منسوب به پیامبر اکرم، الوالد لولده. المعتمر حتی یرجع، کسی که به زیارت بیت الله میره، به زیارت خانه خدا میره، از وقتی از خانه حرکت میکنه برای اعمال حج و عمره تا وقتی که به خانهش برگرده درهای آسمان به روی او بازه و دعای او مستجابه. المظلوم علی من ظلمه، سومین گروه. اگر شما به کسی ظلم کرده باشید و او علیه شما از خداوند چیزی رو بخواد، ما هم بهش میگیم نفرین بکنه. المظلوم علی من ظلمه، بر علیه ظالم خودش از خداوند چیزی رو بخواد. آه مظلوم ردخور نداره. لذا باز همیشه من توصیه میکنم به عزیزان که هرگاه احساس کردید به کسی از طرف شما ظلمی رفته، ولو ناخودآگاه ولو بدون قصد، حتما برید و جبران بکنید. اگر او علیه شما چیزی رو از خدا به طلبه، این بی جواب نمیمانه. المظلوم علی من ظلمه. و 4 الصائم حتی یفطر، کسی که روزه‌دار است تا زمانی که افطار نکرده، دعای او به درگاه الهی بالا میره و بی جواب نمیمانه. خب این لحظاتی که ما در او قرار داریم لحظاتیه که روزه‌دار هستیم، هنوز افطار نکردیم، لحظات مناجات و لحظات مغرب هست که از افضل اوقات هست در روز، خصوصا ماه رمضان هم هست، خصوصا ما روزه‌دار هم هستیم، خصوصا هنوز افطار هم نکردیم. همه شرایط مهیاست و نماز هنگام غروب و قبل از اینکه شخص افطار بکنه، این نماز بسیار مورد توجه و عنایت الهی هست. قدر این نمازتون رو بدانید و سعی کنید با توجه فراوانتر نمازهایی رو که با زبان روزه و دم افطار قبل از افطار میخوانید با توجه و التفات بیشتر نمازهاتون رو بخوانید و از خداوند بطلبید و با متناسب با بحثی که داریم از خداوند بیداری از غفلت رو بطلبید. امیدواریم که خداوند همه ما رو، دست ما رو بگیره و از غفلت ما رو خارج بکند. و السلام علیکم و رحمت الله.